برای شروع یک سند جدید باز کنید. با انتخاب ابزار تایپ از جعبه ابزار که با علامت اختصاری T نمایش داده شده است و با کلیک بر روی صفحه، اشاره‌گر به صورت چشمک زن نقطه شروع تایپ را نشان می‌دهد. با فشردن کلیدهای Alt به اضافه Shift از صفحه کلید امکان تایپ فارسی خواهیم داشت. با انتخاب ابزار کلمه ایران را تایپ کنید. اگر هنگام نوشتن حروف جدا از هم باشند، از پنل پاراگراف بر روی زبانه سمت راست بالا کلیک کرده یکی از گزینه‌های Middle Eastern Single Line Composer یا Middle Eastern Every Line Composer را فعال کنید. به این ترتیب تایپ فارسی در برنامه ایلستریتور امکان پذیر خواهد بود. فونت را انتخاب کرده با استفاده از فونت سایز نوشته ها و از قسمت کاراکتر نوع فونت را می توان تغییر داد. حروف اختصاری F و B قبل از نام فونت نشان دهنده فونت فارسی است. از زیر مجموعه ابزار تایپ گزینه Area Type Tool را انتخاب کنید. همانطور که از شکل آن مشخص می باشد، یک آیکون گرافیکی یک فضای بسته به همراه علامت اختصاری T بر روی آن نشان طراحی شده است که نشان می دهد می توانید نوشته ای را مطابق با فضای یک شکل بسته داشته باشید. با انتخاب ابزار و کلیک بر روی هر کدام از نقاط فرم ترسیم شده تایپ را انجام دهید. همونطور که مشاهده می کنید نوشته در محدوده این فرم هندسی است. ابزار تایپ آن ا پث تول از زیر مجموعه تایپ را انتخاب کنید. و با کلیک کردن روی مسیر ترسیم شده تایپ را شروع کنید. اگر نوشته شما برعکس شد، از پنل Type a Path Options آیتم فلیپ را انتخاب کنید. یکی دیگر از آیتم های زیر مجموعه ابزار تایپ Touch Type می باشد. متن یا جمله را تایپ کنید. با استفاده از این ابزار می توان حروف را از کلمه اصلی جدا کرد. برای تغییر فونت به شکل از منوی تایپ گزینه Create Outlines را فعال می کنیم. به این ترتیب فونتی که دارید یک تصویر خواهد بود. با استفاده از منوی Object و انتخاب گزینه Ungroup هر کدام از حروف را می توان جدا کرد. طراحی افکت بر روی فونت. ابزار تایپ را انتخاب کرده و کلمه ایران پاینده مانی و جاودان را تایپ کنید. در این حالت فونت تبدیل به شکل می شود. رنگ فونت را در حالت بی رنگ قرار دهید. در فونت های فارسی اتصال بین حروف وجود دارد که برای یکی کردن فونت از ابزار Shape Builder و درگ بر روی تصویر ناحیه مشترک استفاده می شود.
در مرحله بعد برای اندازه خطوط محیطی عدد 2 را وارد کنید. سپس از فونت کپی کرده و خطوط محیطی را در حالت نون قرار دهید و فضای داخل فونت را با رنگ آبی پر کنید. از مسیر افکت استایلایز بر روی اسکریبل کلیک کنید. پنل اجرا می شود. از قسمت ستینگ تایت را انتخاب و زاویه را بر روی 45 قرار داده و پنل را ببندید. ابتدا یک مستطیل بر روی فونت ترسیم کنید و از منوی Object Create Gradient Mesh توری 4x4 خانه را بر روی شکل ایجاد کنید. حالا با اجرای پس زمینه طرح را کاملتر می کنیم. با انتخاب هر نقطه رنگ مورد نظر را وارد کنید. بدین ترتیب می توان برای فونت نوشته شده زمینه رنگی ایجاد کرد.